سلام، من بچه بودم شاگرد دوچرخه سازی بودم، ولی حتی فرق دوچرخه و سه چرخه رو نمیدونستم. من با تلاشای فردی خودم تونستم دریابان بشم. به جای رسیدم که فقط یه پسرم 60 تا نفکش داره. الانم هورالعظیم خشک میکنم، نیزار ماشهر رو قرمز میکنم، زیر آوار نماز صبح میخونم. پسرم 10 دقیقه قبل از حمله ساعت 3 نصف شب از خونه میره بیرون دنبال خدمت به مردم. ولو بلگم آبلگ. میخوای یه شب پولدار شی راز موفقیتمو بدونی؟ کلمه پاچکار عظما رو کامنت کنیم زیر ولو بلگم آبلگ. میخوای بدونی من چطوری پولدار شدم؟ من قدیما روزه خون بودم. واسه کیف و کتاب مدرسه مجتبامونم بقیه بهم پول دستی میدادن. اما با تلاشای فردی خودم یه خوردم کمک‌های اکبر کوسه تونستم ولی فری بشم. من همه این کارهای جن یارو شمخانی گفت کردم، فقط یه قلم کوچولو این که 100 تا مثل همینو تربیت کردم که نه فقط هورالعظیم و دریاچه ارومیه که کل مملکت رو خوش کنن. الانم درسته در اعماق زمین زندگی میکنم، اما دو دستی عماممو چسبیدم. تو هم اگه میخوای راز موفقیتمو بدونی کلمه بمب اتمو برام کامنت کن که عاشقشم. یه لایک هم مهمونم کن. طیب الله کل لایکات کن.